اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اقرأ باسم ربک الذی خلق. ای پیامبر بخوان به نام پروردگارت که هستی را آفرید. خلق الانسان من علق. همان خدایی که انسان را از خون بسته آفرید. اقرأ و ربک الاکرم. بخوان و پروردگارت از همه بزرگوارتر است. الذی علم بالقلم. همان کسی که به وسیله قلم نوشتن آموخت. علم الانسان ما لم یعلم. به انسان آنچه را که نمیدانست آموخت. کلا ان الانسان لیطغی. حقا که انسان طغیان و سرکشی می کند. ان رآه استغنی. چون خود را بی نیاز ببیند. ان الی ربک الرجعی. یقینا بازگشت همه به سوی پروردگار توست. ارأیت الذی ینهی. ای پیامبر آیا دیده ای آن کسی که باز می دارد عبدا اذا صلی. بنده ای را هنگامی که نماز می خواند. ارأیت ان کان علی الهدی. به من خبر بده اگر این بنده بر راه هدایت باشد. او امر بالتقوی. یا مردم را به پرهیزگاری فرمان دهد. سزای کسی که او را آزار دهد چیست؟ ارأیت ان کذب و تولی. به من خبر ده اگر این شخص سرکش حق را تکذیب کرد و روی گردان شد آیا سزاوار عذاب نیست؟ الم یعلم بان الله یری. آیا نمیداند که مسلما خداوند همه اعمالش را میبیند؟ کلا لئن لم ینته لنسفعا بالناصیه. چون این نیست که او گمان میکند اگر باز نیاید محققا ناصیه اش را خواهیم گرفت و کشید. ناصیه کاذبه خاطئه. همان پیشانی دروغگوی خطاکار را. فلیدع نادیه. پس باید اهل مجلسش و همدمانش را بخواند. سندع الزبانیه. ما نیز به زودی مأموران آتش را فرا می‌خوانیم. کلا لا تطعه واسجد واقترب. چون این نیست که او میپندارد هرگز او را اطاعت نکن و سجده کن و به خداوند تقرب جوی.